اگه نرسه فردا تقدیر این بوده نه دست من نیست. اگه برسه فردا یاد و خاطره و یاد من نیست. اگه بریزن ابرو گریه زاری واسه حال من نیست. اگه مسیر فردا عوض شه ولی عوض نمیشم، من اینو قول میدم بهت، قول میدم بهت، قول میدم بهت. بریم. خب این منم 2 سال سن، عاشق بازی، در حال بازی با پدر، بی خیال از هم بشین. اینم منم 17-18 سال سن، صبح تا شب بازی پابجی، با اکیپ بازی کردن، نه کم خوابیدن، تفریح مورد علاقه‌اش خوردن مرغ سوخاری 6 تیکه شبا با پسرم باشیم، اونم کی شبا جمعه. اینم منم اتاق عمل، آپاندیسم ترکیده که از بدترین درد زندگیمو دارم تجربه میکنم و هر لحظه امکان داره بمیرم و مسکن زدم. بعد از اتاق عمل، چون من توی هیچ تی تی اسکن راه نمیدادم به خاطر اینکه وزنم زیاد بود، سر همین آپاندیس من ترکیده بود، تصمیم گرفتم زندگیمو عوض کنم. اینم من 2-3 سال بعد تفریحم شده ورزش کردن و تصمیم گرفتم ماراتون بودم. جو که خواستم ماراتون بودم، راستیتش خیلی رندوم و خیلی غیر منتظره بود، پیش بینی نشده بود. همین برام یه پست توی اینستاگرام فرستاد، گفتش که ارسلان نامکار رفتن کبیر لوت دویدن. من ویدیو رو نگاه کردم و همینجوری به شوخی برام گفتم مثلا همیشه که بریم ما هم بدویم. بعد این بریم ما هم بدویم مثل یه نطفه توی مغز من هی بزرگ و بزرگتر شد. گفتم که کاش برم بدوم. بعد دقیقاً توی بازی از زندگیم بودم که خیلی با خودم درگیر بودم سر اینکه خب یه کاری تو زندگیت خودت بکن، از همینقدر کمک نگیر. به مراتب این نطفه بزرگ و بزرگتر شد تو روز و من آخر تصمیم گرفتم که برم ماراتون بدوم با هدف اینکه حداقل یه کاری تو زندگیم خودم انجام داده باشم. توی این بحبوحه در حال خوندن کتاب Can't Hurt Me دیوید گاگینز هم بودم، یعنی تو جو اونم قرار گرفته بودم. دیگه شروع کردم به تحقیق کردن که اصلا میشه توی یه ماه آماده شد برای ماراتون یا نه. چه روزی بود؟ 27 مهر بود که ما این تصمیم گرفتیم و قرار بود من 1 آبان شروع کنم به تمرین کردن، یعنی کلا 39 روز، چون ماراتون کیش 9 آذر بود. تصمیم گرفتم که برام دنبال این که اصلا میشه توی یه ماه ماراتون دوید، میشه اصلا کاری کرد، آماده شد یا نه. شروع کردم پیام به مربی‌ها، همه گفتن که نمیشه، حداقل باید 16 هفته تو تمرین کنی تا بتونی آماده شی برای ماراتون. اما وقت نداشتم و من میخواستم که بدوم. برام مهم نبود که چی میشه، چون اگه کم میدویدی آسیب میدیدی، توی باز زمانی خیلی کوتاه باعث آسیب میشد. برای من مهم نبود. دیگه با کمک چت جی پی تی، یعنی با پیشنهاد امین، تصمیم شد که از اون بگیریم برنامه رو. یه برنامه ما داد که اون برنامه رو بردیم جلو. به غیر از این من نیاز به کفش داشتم، کفش دو نداشتم. از اون سری وسایل دیگه هم نیاز برای ماراتون. پس همه رو با کمک امیر حسین رفیقم توی دبی تهیه کردم تا برام بفرسته. ما کلا 39 روز وقت داشتیم آماده شیم. برنامه رو داده بود چت جی پی تی و روزا رو تقسیم بندی کرده بود به دوشنبه، چهارشنبه، پنجشنبه و جمعه. چون من فقط این روزا میتونستم صبح بدوم. و ماراتون کیش قرار بود ساعت 6 صبح شروع شه برای مردم. پس ما باید ساعت 6 صبح میدویدیم که بدن عادت کنه. صبح ساعت 6 پا میشدیم، 4 تا برنامه داده بود، اینتروال داده بود، هیپ داده بود و فکرام دوی سرعت هم داده بود که این ستا رو ما تمرین میکردیم. جمعه ها وقت اصلی ترین تمرینمون بود، یعنی مسافت طولانی. مسافت طولانی ها رو به 5 هفته تبدیل کرده بود: 14، 18، 20، 24 و دوباره 14. هفته اول من که کلا تو زندگیم 6 کیلومتر دویده بودم، یعنی رکورد من 6 کیلومتر بود، توی یه هفته بعد تصمیم توی 3 روز بعد
14 کیلومتر میدویدم. 14 رو زدم. اولش خیلی حالم خوب بود، توی 1 ساعت فکر کنم نیم زدمش، همه چی خوب بود. سرد کردم رفتم خونه. به مرور بعد از چند ساعت شروع کرد مینیسکام درد گرفتن. دیدم که دقیقاً همون دردای مینیسکی که من سر چاقیم داشتم و با هم اومده بود دوباره داره خوش نشون میده. توجهی نکردم، ریکاوری کردم. هفته دوم شروع کردیم و قرار بود حالا 18 رو بزنیم. این هفته گفتیم بریم دریاچه بدویم. چرا دریاچه چیتگر؟ به خاطر اینکه خیلی فاز حالت جزیره رو داشت، یعنی یه آبی بود ما دورش میدویدیم و از اون ور چون مسافت طولانی بود گفتیم بذار یه جای طولانی رو بدویم تا اذیت نشیم. دور تا دور دریاچه 5 کیلومتر. دیگه ما رفتیم اونجا صبح و شروع کردیم به دویدن که یکی از رفیقامون رو با خودمون آوردیم تا بهمون اون نحوه دویدن صحیح و سرعت بالا رو یاد بده که شاید به ایلیا. بعد دیگه تصمیم گرفتیم بدویم. من چون به خودم گفته بودم ارسام 14 رو بکن 15 هفته پیشش و ندویده بودم و کل روز این مثل خوره مغز منو میخورد، این هفته به خودم گفته بودم ارسام 18 ندو، 21 رو بدو، 3 تا 3. و وقتی 18 رو زدم بچه‌ها وایسادن، من گفتم بچه‌ها من میرم برمیگردم. رفتم و 21 رو زدم. یعنی من 3 کیلومتر بیشتر از چیزی که چت جی پی تی گفته بود زدم. همین خوب بود، خیلی خوشحال و خندون، حال عالی. فکر کن 7 ماراتون تو هفته دوم زدی، همه چی خوب. اومدم خونه درد میز 2 برابر و کشک زانو راستم بهش اضافه شد. باز گفتم به درک، یه استخر رفتم، یه ماساژی گرفتم چند روز بعدش یه ذره حال بهتر شه. رفتم برای هفته سوم که هفته‌ای بود که من باید 28 کیلومتر می‌زدم. دیگه مسافت‌ها رو تغییر دادم چون مسافتی که چت جی پی تی داده بود فرقش با مسافتایی که من می‌خواستم بزنم. یعنی من 20 رو کردم 28، 24 رو کردم 32 و 14 رو کردم 15. یعنی 3 هفته رو به رو عوض کردم چون 18 رو کرده بودم 21. هفته 2 شد. سر 28 من استرس نمیگم داشتم ولی انرژیم خیلی رو های رفته بود. یعنی اینجوری بودم که یعنی چی؟ چون انقدر انرژیم بالاست. به جای که این هفته فقط عادی بدویم تصمیم گرفتیم که با ژل هم بریم، یعنی ژل ها رو ببریم امتحان کنیم برای معدمون اذیت کننده نباشه و از اون برم قرص کافه می‌خورد صبحش. یعنی یه پامپ خیلی شدیده به خودمون بدیم. رفتیم امین قرار شد 21 رو بزنه این هفته و من برم برای 28. بچه‌ها توی کیلومتر 21 از من جدا شدن، رفتن که برسم به کلاس‌های دانشگاهشون چون جمعه کلاس داشتن. من موندم، گفتم من با 28 بزنم بهشون. اینا رفتن، پس من تنها شدم. توی کیلومترهای 23 و 24 و 25 همه چی عادی بود، فقط داشت به پامپ فشار می اومد. کیلومتر 26 که بعدا میرسیم بهش شد پاشنه‌آشیل این تمام دعای من. از اینجا شروع شد. به 26 که رسیدم هر 100 متر دردای جدید اومد سراغم. یعنی به یه حدی از لیمیت مغز رسیده بودم که هر 100 متر فقط می‌خواستم تموم شه و این 100 متر تموم نمی‌شد. من با اینکه 7 دقیقه 8 دقیقه بود توی اون کیلومتر باشم، اما از کل اون 302 که داشتم بیشتر طول کشید. یادمه 100 متر اول اشک راستم، 100 متر دوم اشک چپم، زانوام تک تک می‌اومدن سراغم، مینیسکم، کشک زانو راستم تک تکشون میومدن سراغم. تا اینکه توی کیلومتر 26 و 7 26 6 فاز احساسی زد بالا. یعنی بی‌دلیل من بغض کردم و هنوز یادم نمیاد برای چی بغض کردم، ولی خود جلو خودم گرفتم و گریه نکردم و از کیلومتر 26 گذشتم. 27 که شد یه انرژی مضاعفی گرفتم، خب داشت تموم میشد. کیلومتر آخر همیشه بیشتر تندتر میدوید. 27 تا 28 رو اسپرینت کردم و تموم. 28 رو زدم و یه امضایی داریم من و امین که آخر هر کیلومتر و یه کار سختی که انجام میدیم 10 تا شنا میریم. اینو از قدیم ما هم داریم. دیگه امین نبود، من گوپرو رو کاشتم، گفتم که اوکی این 10 تا شنا بعد 28 کیلومتر. 10 تا شنا رو زدم، هیچ وقت ادام نمیره. بعد اینکه 10 تا شنا رو زدم جفت ساقام شروع کرد به درد وحشتناک. بعد از درد آپاندیسم یکی از سخت‌ترین درد زندگیم بود. انقدر درد زیادی بود که حتی با کشش نمیرفت. من اصلا کشش بگیرم، سرد نمیتونستم بکنم. دیگه ترجیح دادم تو ماشین بشینم و فقط از این درد لذت ببرم. 40 دقیقه این درد با من بود و من لذت می‌بردم از درد. بعد از اینکه این قضیه تموم شد من تصمیم گرفتم استوری درست کنم چون
از روز 1 رو من داشتم شروع میکردم به استوری گذاشتن تا 39، یعنی یه تایم لپس خیلی قشنگ از 39 روزم داشته باشم آخرش. داشتم استوری 28 رو درست میکردم که وقتی استوری درست کردم انقدر استوری خفنی در اومده بود که من با دیدن کیلومتر 28 اونم توی 3 هفته تمرین اصلا حس غرور گرفته بودم، یعنی بی دلیل میخندیدم و تموم شد. رفتم خونه و دوشی گرفتم و دیگه درد اومد سراغم، کشکک و مینیسک و اینا. و توی همین حینم من 28 رو با کفش که گرفته بودم از دبی دویدم، یعنی باز اون کفش باعث شده بود من یه ذره اون دردم از بین بره چون کفش مناسب بود و بهتر شده بود همیشه. تا اینکه بعد از 28 من فکر کن اون حس غرور این که اوکی قبل از اینکه بیای 28 تا مثلا بیای تمرین کنی برای ماراتون تو 6 کیلومتر بوده نهایت مسافتی دویده بودی، الان شده 28 کیلومتر، یعنی یه حد زیادی از لیمیتم من خارج شده بودم. و عجیبش اینه تو کیلومترهای آخر چون از لیمیت گذشتی مغز شروع میکنه باید بازی کردن، چون دیگه هیچی نداری که بهش چنگ بزنی بگی مثلا من قبلش اوکی 21 رو دویدم، اوکی 28 رو دویدم و این خیلی قشنگش میکنه. گذشت اون هفته من ریکاوری کردم، رفتم برای 32. هیچ وقت یادم نمیره شب 32 من الکی استرس داشتم، با شبش فکر کنم 3 ساعت خوابیدم بی دلیل بود، یعنی نمیدونستم برای چه استرس دارم. بعدم فهمیدم که این استرس همه دونده‌ها توی طول ماراتونشون مسافت طولانی قبل از 42 شون اینجوری میشن، استرس میگیرن چون نمیدونن برای چی بشه. دیگه من 42 رو دویدم و ببخشید 32 رو دویدم و اون دردای پاهام خیلی کمتر بود. کیلومتر 26 باز اذیتم میکرد. با یه رکورد خیلی خوب 3 ساعت و 34 دقیقه با پیس 7 من تونستم 32 رو بزنم و تموم شه و برم برای هفته ریکاوری. یادم نمیره بعد از 32 دیگه بدنم شروع کرد واکنش دادن به این قضیه. من نزدیک فکر کنم 24 روز تا اون موقع هیچ روز استراحتی نداشتم، یعنی روزایی که نمیدویدم من باشگاه بودم داشتم تمرین میکردم، یه روز استراحت ندادم به خودم. فرداش یه ذره بیشتر خوابیدم بعد از 32 مثلا همش خسته، هی میلت به شیرینی بیشتر، میلت به غذا بیشتر، هی میخوای بونم چون اینجوری بود. بعد هی همینجوری خسته و خسته تر، شبا بیشتر بخواب. من یادم قشنگ هفته‌ای که 32 رو زدم هفته ریکاوری قشنگ ریکاوری بود. من عادت دارم شبا 6 ساعت بخوابم، شبا 8 ساعت میخوابیدم، 9 ساعت میخوابیدم و همین منو خسته میکرد چون زیاد میخوابیدم. بعد این گذشت، رسیدیم به 15 کیلومتر و یه آسیبی من دیدم توی 32 که همون آسیب باعث شد که من هفته آخر نتونم تمرین کنم. لگن راستم آسیب دید. مفصل لگن راست من هر قدمی که برمی داشتم کل پای راست منو تیر میکشید، یعنی من هر قدم برمی داشتم تا آشیلم درد میگیره و گفتم که اوکی امین بیا روز قبل از 15 کیلومتر رو، یعنی آخرین دوی مسافت طولانیمون رو استراحت بدیم ندویم من بهتر شم که میخوایم بودیم اوکی شم. قبول کرد، اونم خب با استراحت میکرد، اونم همین جوری مثل من توی تلاطم بود، اون با دردای خودش من با دردای خودم. دیگه 15 رو دویدم دیدم که نه این درد آشیل درد چیزه مفصل لگن راستی واقعا اذیت کننده است، این مثلا نمیتونم بودم. 15 رو زدم تموم شد که توی ویدیو هم میگم که این آخرین دویی که انجام میدم و من بعدمون دیگه ندویدم، یعنی من 32 روز هر روز تمرین کرده بودم، دو داشتم تمرین بدنسازی می‌داشتم. یه سری هفته توی سری روزا حتی من 2 بار تمرین می‌کردم، یعنی صبحش میرفتم میدویدم بعد از ظهرش میرفتم تمرین می‌کردم و اصلا استراحت نداشت بدن من که ریکاوری کنه خودشو. گفتم مثلا بعد 15 این یه هفته که مونده به مسابقه، چون جمعه‌ای که من 15 رو زدم جمعه بعدش مسابقه بود ماراتون، اول چهارشنبهش میرفتم کیش. خب بخش دوم این بهتر. بخش دوم خستگی و شک از این که میتونم بودم با این درد لگن یا نه، خستگی از این که من از چهارشنبه هفته قبلش تصمیم گرفتم کافئین رو حذف کنم. من عادت داشتم هر روز ساعت 9 و 10 صبح یه قهوه‌ای بخورم که هم یه ذره بیام بالا برای اینکه تمرکزم بیشتر شه برای روز، هم خستگی نداشته باشم. من یهو قطع کردم کافئین، می‌خواستم 200 میلی گرم کافئینی که توی روز مسابقه میخورم صبحش روم خیلی تاثیر بذاره. 5 روز مونده به مسابقه، من خستم،
و یه روز بود تمرین نکرده بودم بعد از 15 کیلومتر، این شنبه رو تمرین نکرده بودم مثلا امروز برم تمرین کنم که یه ویدیو از خودم گرفتم. 5 روز مونده به مسابقه، امروز یک شنبه است، 5 روز مونده تا مسابقه و مثلا یه آپدیت بدم. دیروز بعد 32 روز تمرین نکردم. یه کاری کردم که کاش نمی کردم، ولی خب چون گند زد توی روند تغذیه‌ام تو این چند روز، یعنی من از چهارشنبه که قهوه نخوردم، من عادت داشتم هر روز صبح ساعت 9-10 صبح همیشه قهوه میخوردم و الان که تصمیم گرفتم قهوه نخورم از اون روز، به خاطر اینکه روزی که میخوام مسابقه بدم، چون صبحش میخوایم قرص کافئین بخوریم، 200 میلی گرم کافئین داره، ترجیح دادم که وقتی اون کافئین رو میخورم، قرص رو میخورم، چون ذخایر کافئینمو بیارم پایین، وقتی خوردم یه پامپ خوب بهم بده اون موقع. حالا من اشتباه بود یا درست، چون این کمبود کافئین خستگی زیاد بهم داد، یعنی من 4-5 روز فقط سردرد دارم کل روز، خستم. روز اول که اصلا وحشتناک بود. بعد خب وقتی خستم میشی، میلت به شیرینیجات بیشتر میشه، دوست داری بیشتر غذا بخوری، بخاطر این مغز دوپامین نیاز داره تا بیدار نگرت داره. و دیگه حالا نمیدونم کار درستی بود یا نه، ولی خب کردیم دیگه. حالا بعد مسابقه معلوم میشه. از اون ور سر 32 کیلومتر به لگن راستم آسیب زدم. مفصل لگن راستم واقعا اذیته، یعنی راه که میرم، الان از مغازه اومدم، راه که میرم واقعا اذیتم و الان دیروز برای همین استراحت کردم ولی خوب نشد. حالا دارم قرص میخورم، یخ میذارم، میذاره کششی میگیرم، امیدوارم تو خود مسابقه خوب شه. اگه خوبم نشه مهم نیست، من میدوام مسابقه رو، بعدش دیگه حالا برگشتیم تهران، میرم دنبال این که خوبش کنم و این حرفا. تا یه آپدیت بدم. الان میرم باشگاه، طاقت نیاوردم که کل این هفته رو استراحت کنم، گفتم برم مثلا یه تمرین سبک بکنم و همین. 5 روز مونده. بعد از این ویدیو من رفتم تمرین کردم، اومدم خونه، باز ذره حالم بهتر شد. ترشح دوپامین بعد از تمرین بود، حالم بهتر شد دیگه. فردا و پس فرداش داشتم هی سر میکردم با این خستگی و با این درد لگنه که این ریکاوری کنه خودش. من ناپروکسن بخور و یخ بذار و ماساژ بگیر و این چرت و پرتا که فقط اوکی شه. این من میخوام برسم به 42. بعد دیگه 3 روز مونده به مسابقه، من یه آپدیتی میدم. الان یه آپدیت دیگه بدم. 3 روز مونده تا مسابقه. درد لگنم بهتر شده، ولی دیروز بهتر شده بود، امروز دوباره برگشت، شروع که اذیت کردن. بعد به طرز عجیبی خستم، نمیدونم حالا به خاطر کافئین است، به خاطر چیه، پدر من در اومده تو این یه طرز وحشتناکی خستم، با اینکه از همیشه بیشتر میخوابم. من عادت دارم شبا 6 ساعت بخوابم، الان یه هفته از 8 ساعت 7 ساعت شبا میخوابم، به خاطر اینکه امکان داره شب مسابقه خوابم نبره، دارم حداقل خوابمو زیاد میکنم که از اونور کم نیارم، ولی واقعا داره اذیت میکنه، نمیدونم چرا اینجوریه. و چی بگم، خستم. بعد اونور تغذیه‌ام خوب نیست، تغذیه‌مو بردیم بالا به خاطر اینکه کربوهیدرات بیشتری داشته باشم، کربوهیدرات ذخیره کنه بدنم در واقع برای مسابقه. اونور تمرین نمی‌کنم به خاطر اینکه نمیتونم تمرین کنم. این 5 روز آخرین تمرین بود که من کردم و برای آدمی مثل من که چاق بوده زمان و نزدیک 3 سال تقریبا 2 سال و نیم هر روز تمرین کرده، نهایتا یه روز تو هفته استراحت داشت که اون روز استراحتش هم باز مثلا یه پیاده روی کرده، یه کاری کرده، اذیت کننده است این حجم از تمرین نکردن. قشنگ با مغزم داره بازی میشه. از بار خستم، کسلم، یه جوریم. حالا هم عادیه قبل از مسابقه یا نه، ولی این از یه آپدیت اینجوری دارم دیگه میرم سراغ این که چیزامو جمع کنم و اینا. این آپدیت 3 روز مونده، احتمال فردا شبم ویدیو بگیرم، داریم میگیریم. چهارشنبه 7 آذر روز پروازم، ساعت 8 شبش دیگه. من اون روز گذاشتم برای جمع کردن وسایل و چیزایی که نیاز داشتم، من همه رو لیست کرده بودم که هیچ یادم نره، قشنگ حتی اسم یخو نوشته بودم که هیچ وقت یادم نره، خیلی مهمی بود. بعد اون دیگه رفتم سلمونی و که یه ذره سر و سامون بدم به قیافه و اینا، موها رو بزنم و اینا، که
خیلی سرم رفتم این کارو بکنم، ولی خب جلوتر می‌بینیم که اصلا هیچ تأثیری تو این قضیه نداشت. من روز مسابقه اسکارف گذاشتم سر. بعد هیچی دیگه، رفتم پیش امین باشگاه و دیگه اونجا رو رفتیم سمت فرودگاه. رسیدیم فرودگاه و ما یه همسفر دیگه هم داشتیم به غیر از خودمون، یعنی من و امین بودیم. عماد هم بهمون اضافه شده بود. عماد تصمیم گرفت 15 کیلومتر بدوه، چون ما 42 بودیم و اون 15 بود. خیال من و امین راحت بود که حداقل یه نفر هست که بعد از 42 به ما کمک کنه، چون میدونستیم نمیتونیم راه بریم. من 32 زده بودم، امین 30 زده بود و میدونستیم که جفتمون بعد از 30 و 32 حالمون اونقدر بد شده، بعد 42 قراره بمیریم، البته تو راه بریم. عماد اومد. عماد خیلی بچه خفن، اصلا اولین بارم میدیدمش، خیلی حال کردیم، خیلی خوش گذشت توی سفر باهاش. دیگه رفتیم رسیدیم هتل، ساعت 12:01 بود رسیدیم هتل دیگه. همون تصمیم گرفتیم بخوابیم و من چون جام عوض شده بود شبش نخوابیدم. پنجشنبه 8 آذر 4 ساعت خواب، از هم زودتر بیدار شدم، یه همون گرفتم چون قرار بود 8 صبح بریم بیب نامبر امینو بریم. بخش 3 روزهای قبل از مسابقه. روز قبل از مسابقه 8 صبح بعد میرفتیم بیب نامبر ریس پک امینو میگرفتیم، ولی خب مثل اینکه با یه ذره زد و بند بازی و زرنگ‌بازی تونستیم بیب نامبر عماد و خودم هم بگیریم. دیگه ما 8 پا شدیم پیاده، تصمیم گرفتیم تا میکامال بریم، اشتباهی محض چون هوا خیلی گرم بود. دیگه رفتیم گفتیم امین تو این هوا می‌خوایم بدویم، انقدر گرم بود نمی‌دونیم چیکار کنیم. و دلیل اینکه ترسیدیم این بود که ما ساعت 6 صبح میدویدیم توی تهران و سرد بود، اینور گرم بود و ما قرار بود توی این هوا بدویم. از اونور 6 صبح تغییر داده بودن، 7:30 کرده بودن ما رو، چون پیش بینی شده بود فرداش قرار باد خیلی شدیدی بیاد و گرمای زیادی داشته باشه. پس تصمیم گرفتن خانوما رو بکنن ساعت 5 صبح، ما رو بکنن ساعت 7:30 که تقریبا ما 8 شروع کردیم به دویدن. و خب این یه ذره ذهنیت من همینو به هم ریخت، ولی خب خوب شد برای ما، یه ذره بیشتر خوابیدیم. دیگه رفتیم سمت میکامال، رفتیم تو، برخوردشون خیلی گرم بود. ریس پکا رو گرفتیم، بیب نامبرمون رو گرفتیم که این زیبای خفته که این بالا سلام بیب نامبر منه 168، اسم مستندم همینه. دیگه گذشت، ما رفتیم یه کافه، یه صبحونه خوردیم و یه ذره حال کردیم و گفتیم بذار خوش بگذاریم روز قبل از مسابقه رو. رفتیم هتل، رفتیم برای ناهار، گفتیم آقا بریم ناهار. اسکلت دامون جایی بود که ما شروع می‌کردیم به دویدن فرداش، و جایی که خواستیم بریم برای ناهار همون دور و بر بود، خود پاساژ دامون. رفتیم اونجا به معرفی کرده بودن یه رستورانی، نشستیم سفارش شدیم، وایسیم برام برن، یهو دیدیم توی پنجره اونجا اسکلت دامون معلومه. امین امان اسکلت، بعد اون قرمز، اون آرک قرمز استارت لاین ما هم بود اونجا که ماراتون نوشته بود. دیگه گفتیم آقا بعد از نهار بریم اونجا. دیگه رفتیم تو آخر ویدیو باش، رسیدیم به اسکله تو راه. الان تو فوتیجش معلوم میشه، توی راه ما پیام دیباج رو میبینیم و ما چون نمیشناختیم پیام دیباج رو، همینجور رد شد، ایشون از دوربین رد شد رفت. و پیام دیباج کسیه که بنیانگذار این ماراتون کیشه، کسی که درست کرده این رویدادو تو این 4 سال. دمش گرم، واقعا تو ایران هم چیزی کم بود. بعد هیچی شروع میشه میره، ما دیگه خوشگذرونی میکنیم، مثلا موتور سواری میکنیم و عکس میگیریم و اشغال میکنیم و بعد هوا بارونی میشه، باد میاد. یعنی ما یه هوای دیگه از کیش هم دیدیم. تا الان ما یه شرجی دیده بودیم که روزی که پیاده شدیم از فرودگاه دیشبش، یه دونه آفتابی صبحش دیده بودیم و الان یه بارون هم دیده بودیم همراه با باد. دیگه یه ذره اشغال کردیم و موتور سواری کردیم و رفتیم سمت خونه که آماده شیم یه دوشی بگیریم، یه ذره خوش تیپ کنیم، بریم برای افتتاحیه. دیگه خوشیب کردیم و این هم تیپاست که میبینید و رفتیم برای افتتاحیه. وقتی رسیدیم اون کسی که ما رو رسون نمیتونست بره داخل، گفت اینجا همیشه بازه ولی به خاطر شما میکامال این قسمتشو بستن و ما مجبور شدیم پیاده شیم و خودمون بریم. دیگه پیاده شدیم و رفتیم سمت افتتاحیه. گشنمون بود، نمیدونم چرا الکی تازه آخه داشت استرس میومد رو، یعنی به مرور، ها تو فوتیجا معلومه، به مرور استرس میاد رو.
آروم آروم. حالا فقط من و عماد امین اونقدر استرس نداشت. استرس بازی ما گشنمون بشه. هی دیگه من رفتم مثلا یه ساندویچی گرفتم و من بچه جدا شدم. تعویق افتاده ذره این افتتاحیه. من سعی میکنم هایپر استار چیزی بگیرم ببینیم میشه ایسی خورد تا پاستا پارسی و اینا، چیزی که من میدونم شام قرار نیست بخوابیم که یه ذره سیر شیم و اینا. اومدم بالا، افتتاحیه شروع شد و چه افتتاحیه‌ای دمشون گرم. هم برخوردشون توی قسمت دادن پک ها و بیب نامبر و اینا به ما ثبت نام نهایی کردن خیلی خفن بودن همشون. هم تو افتتاحیه واقعا افتتاحیه خوبی بود. چه جو قشنگی. مسیر مسابقه ما ماراتون کیش 3 تا مسافت داره: 5 کیلومتر، 15 کیلومتر و 42 کیلومتر که یک ماراتون کامل هست. در مورد 5 کیلومترمون باید عرض بکنم که 5 کیلومتر ما یک مسابقه فانران هست، کاملا تفریحیه و رقابتی نیست. در نتیجه به لحاظ مسافتی هم دقت کافی روش نیست. مسافت مسابقه 5 کیلومتر ما یک مقدار بیشتر از 5 کیلومتر. در جریان باشین، البته توی قوانین هم ذکر شده بود و کاملا توضیح داده شده بود که این مسافت دقیق نیست، ولی خط پایانش برای اینکه جای درستی باشه و شما بتونین در واقع اون جایی که مسابقتون تمام میشه، مسافتتون تمام میشه، از امکانات درستی بهره مند بشین، این مسافت 5 کیلومتر دقت کافی رو نداره. مسافت 15 کیلومترمون کاملا رقابتی مسابقه‌ای هست. دوندهای الیت و حرفه‌ای توش شرکت میکنن. فکر میکنم بیشترین جمعیت ثبت نامی هم روی این مسافته. مسافت 42 هم که یک ماراتون کامل، دور کامل جزیره کیش. همونطوری که میدونین ماراتون کیش به عنوان تنها ماراتون دور جزیره دنیا شناخته میشه و تنها ماراتونی هستش که دور مسیر در واقع جزیره کاملا 42 کیلومتر و برابر یک ماراتون هست. خب دیگه بعد اون رفتیم برای پاستا رو هم گرفتیم. گفتیم آقا پاستاش خیلی کوچیک بود، گفتیم بریم فودکورت میکامال تا پیتزا بگیریم. رفتیم اونجا، پاستاهای حتی رستوران‌های بالا هم تموم شده بود. دیگه ما پیتزا رو گرفتیم و نشستیم ذره به صحبت کردن تا پیتزامون آماده شه. همه چی فوق‌العاده بود. با فضای کیش حال کردم. بهترین جای ممکن ماراتون می‌زدن. اصلا تهران ماش ماراتون می‌زدن. قبول بعد هوا آلوده از شروق کاظم خیلی خوب. کمتر کسی هست تو کشور اینقدر سطح مسابقات بالا بیاره. از کاظم تشکر می‌کنیم. هیچ می‌خوای اسپانسرمون شه؟ آره دیگه. خب از کفش من چی بود؟ ملل موج هم تشکر کنیم بخاطر هدیه کفشی که من داده. از اندر بیشتری می‌کنیم. از خانواده‌مون تشکر می‌کنیم بابت حمایت‌ها. تشکر بعدا می‌کنم. دیگه شب قبل مسابقه است، میریم میخوابیم و بچه من هر چقدر استرس ندارم زر میزنه چون دویدنه بیشتر استرسی که پیتزا خوشمزه سر به سرش داغه. استرس ندارم. و اینکه من تنها چیزی که میترسم گرمای زیاده، چون نمیدونی گرمای زیاد با آدم چی کار میکنه. هر سه جایی سراغت میاد تو بگیش نمیکنه. آره دیگه ساعت 2000 سراغم میاد، چون مسابقه به پایان برسه. یک درس از دویدن مسائل طولانی فهمیده باشم اینه که چیزی که ازش میترسی جایی سراغت میاد که اصلا فکرشو نمی‌کنی. برای مثل ما مهم نیست، مثل درد لگن، مثل درد زانو. به شخصه برام مهم نیست، چون چالشه انقدر برام لذت بخش بوده و هست و خواهد بود. حتی اگه به پایان نرسون باشم 39 روز از زندگیمو چیزی که دوست داشتم زندگی کردم واقعا. این واقعیت. مثلا تو میرفتی جمعه سینما اینا، اون بهتر بود. با هم صحبت کردم اون بهتر بود یا این جمعه‌ای که مثلا میرفتی میدویدی میرفتی پاره میشد، با هر چقدر درد بعدش لذت بخش بود. درده به طرز عجیبی لذت بخش. با ارسانی که صحبت کردم جمعه میرفت سینما
صحبتی که باش کردم گفتم این چیزی نیست که تو خوشحال نبودم. گفتم درسته خوشحال نیستی چون این چالش‌های به درد شخصیت تو نمیخوره که بری سینما بری اینا خوبه، ولی ما خیلی که فراتریم. این چالش نیست، سبک زندگی که همه دارن و برمون ساخته نشده دیگه، میدونی؟ ما بهتر میخوایم زندگی کنیم. دقیقا ما میخوایم بهتر، میخوایم این عمره هست که داریم میگذرونیم همه چیو تجربه کنیم. برگشتیم زندگی کنیم. و کتاب دیوید گاگیس خیلی کمک کرد به ذهنیتمون. نمیتونم به من آسیب بزنی اما خیلی درسته ها. چی؟ آره هیچ کس نمیتونه با ما گرما نمیتونه. فردا میبینم اماد نمیتونه. زید بعد اماد تک میزنه. بچه‌ها دوست دختر بعد زندگیتون رو نگاه. بله بچه‌ها از موضوع بحث جدا شدن. هیچ کس نمیتونه آقا من آسیب از بزنه الان جز اماد امین گفت من منتظر پیتزای بعد از ماراتونم، اما من منتظر این ژلاتوی زیبایی هم که فردا قراره بیام بخورم بعد از ماراتون. و حاضر واقعا خوب برگزار کردید. بهتون بگم فردا بچه‌ها منظورمه خیلی دارن برنامه ریزی میکنن، اما من میدونم که فردا بعد از دویدن فقط من میتونم راه برم. اینو ما از الان به اماد گفتیم که اگر چیزی شد اماد تو میدونی بعد چیکار کنیم، شما مردیم علنا میمیریم. چون بعد 32 رو من یادمه، بعد 30 یادمه آره همین چه اتفاقی افتاد و این واقعیت. حالا همین تمامپور میاد حرف میزنه، گروه رو روشن میکنه رندوم که من خدابزی کرده بودم. چی رو میدونم چرا گرفتم ازش و میره تو گوشیش دیگه، میره توی ریکورد و صدای ریکورد و صدای ریلیزشو دمش تیکر نزن، باز داره ادکارش ادامه میده، براش مهم نیست که چی میشه. امشب الان ما میریم خونه، قرار شد برای این شد که رو تختامون بستر صبحونو بچینیم آماده کنیم، بعد بریم برای اینکه بذاریم پایین تخت رو بخوابیم که قطعا نمیخوابیم. امین تمامپور که میخوابه، امین تمامپور قشنگ میخوابه. صبح 7:30 مسابقه است، عوض کردن تایمش رو از 6 کردن 7:30. ما هم دیرتر بلند میشیم قطعا، ولی خب این تاثیر روی کیفیت خوابمون نمیذاره دیرتر بلند شدن قطعا. اینم من قطعا بگو کامل کن بعد من یه توضیح میدم. کل داستان ماراتون برای من اینجوری جلو رفت که من از مسیرش به شدت لذت بردم. یعنی از این داستان، این مسیر رسیدن به ماراتون خیلی قشنگتر است به نظرم دویدن ماراتون فرداست و اون مسیری که قرار فردا بودن برای ماراتون هم به نظرم خیلی جذاب‌تر از چیزی که فکرشو خواهم کرد. بخاطر اینکه دور تا دور جزیره کیشه. بفرمایید دیباج گفتش که توی جلسه‌جویی تنها ماراتون دنیاست که دور تا دور یه جزیره رو شما میدوید و این خیلی جذابه به نظرم. ما امادو سر کیلومتر 15 عدس میدیم میره از کیلومتر 15 به بعد دیگه منم و امین که امین قطعا فکر کنم پیسمون به هم نخوره عقب و جلو میافتیم، یا من زودتر تمام میکنم یا امین، یا شاید اصلا آخرش برسیم به هم هیچ معلوم نیست. هیچ چیز فردا معلوم نیست، شاید فردا باد زیاد باشه، شاید مثل بارون شه، هیچ معلوم نیست و این خودش جذابش میکنه که معلوم نیست. این حرفا رو استرسه چون دارم تو اون صحبت میکنم. فعلا خدافظ. قطعش اینقدر خدافظی نکن. یه لحظه واسه شارژش هم کمه. اینو قراره کجا آپلود کنیم؟ اینا یوتیوب. آقا من این بحثم بگم بعد دیگه ما بریم واقعا شام، چون پاستام سیرمون نکرد. من کل یوتیوبو گشتم چون خیلی استرس داشتم که قرار محیط چه شکلی باشه، آدما چه شکلی ان، هماهنگی‌ها چه شکلیه و هیچی پیدا نکردم خوب. چرا یه خانومی بود و بچه‌هام گفتم، ولی خب بیشتر ولاگ از خودش بود تا از کیش. این چیزی که من الان دیدم ما داریم میگیریم یکم خیلی بیشتر راجع به مسابقه است. حالا درسته حرفای امین هست، حرفای ارسام هست، حرفای امین هست، منم حالا یه صحبتایی میکنم، ولی آره امیدوارم این ویدیو خیلی کامل‌تر باشه. و اینکه ارسام یه حرفی هم زد، گفتش که قراره بیشتر از مسیر لذت ببرم. ما فکر کنم واقعا به اندازه تلاشی که پشت این مسابقه کردیم قراره فردا ازش لذت ببریم.
نه اصلا به خاطر اینکه قرار بوده. آره یعنی من به خاطر انگیزه‌ای که دارم برای چیزی که میخوام ثابت کنم میخوام بدونم. دقیقاً من هم همینطور. آره. حالا همین نمیدونم. برای من خیلی انگیزه اون دویدن مهمه و اینکه اون 6 صبح بلند شدن ها، اون سخت بودن قضیه و این حرفا داریم درست کنیم وسط حالا سخت بودن اون بلند شدنه، امینو هر روز صبح بیدار کردن چون همیشه خواب میمونه، اینا همیشه خاطره شد دیگه، الان دیگه نیست از این به بعدش. ولی من بیشتر تربیت اون ذهنم، تربیت اون ذهنی که دوست داشتم یه ذهن قدرتمند بسازم. خودم یه من قوی تر. آهنگ امین خلوت هست من، خیلی آهنگ قشنگیه و همین ویدیو خودم شروع کردم به خودم به پایان میرسونم و اینکه بریم پیتزا. خب دیگه پیتزا رو خوردیم، اومدیم خونه دیگه، من ویدیویی نگرفتم و اومدیم خونه تا صبحش. بخش آخر روز مسابقه. عجب صبحی بود. شبش ما نخوابیدیم واقعا هیچ کدوممون. 4 ساعت 5 ساعت فکر کنم بچه‌ها نباید خوابیدن. من 4 ساعت خوابیدم چون زودتر از همه بلند می‌شدم صبح. دیگه من پاشدم یه دوشی گرفتم و که قشنگ بیام سر حال و پاشم لباسا رو پوشیدن. همین گفت بچه‌ها یه ویدیو نگیریم. داشتم اینجوری حرف می‌زد. بعد گفتم اوکی، گذاشتم. خب قرار بود صبحش ویدیو بگیم. بعد دیدیم که انقدر حالمون خوب نیست که بهتره که نگیریم. دیگه گذشت. همین گفتش که ویدیو رو استارت. من ریکورد رو زدم. آره ببین ساکت همونجا می‌بینید چی نمی‌شه. حالا حرف نمیزنه. اما گفته به آقا ویدیو بگیر. دیگه این مسخره بازی تموم شد و آخرم نگفت که چی دوست داره چیت می بزنه. فکر کنم چیزه همین چیت میشو پیتزا زد بعد از مسابقه. هیچی. دیگه داشتیم کرما و این استکامون رو می‌خوردیم. اماد گفت آقا یه آهنگ بزنیم، یه پیشرو نذاریم بذاره هایشیم. من که حرفش منطقیه. امین یه پیشرو فکر کنم چیزو گذاشت. یادم نیست الان چی بود. هوکو گذاشت که اصلا یه لول اپ خفنی شدیم و یه اون استرس یه ذره تبدیل به حرکت شد و حال خیلی خوب کرد. دیگه رفتیم تو آسانسور رو استرس داشت کم کم جاشو میداد به مسخره بازی من. یعنی من وقتی خیلی دیگه استرس میگیرم میرم تو مسخره بازی. حالا یه ذره تو آسانسور یه ویدیو گرفتیم و بعد دیگه رفتیم رسیدیم اسکله. آروم آروم رفتیم سمت اسکله و جو خیلی باحال بود، هم داشتن گرم میکردن. ما گفتیم که اوکی حالا که هم دارن گرم میکنن ما زودتر بریم تو صف، بریم داخل که جلوی صف وایسیم، چون اینقدر حجم انسان زیاد بود اگه عقب میموندیم خیلی دیرتر از همه شروع میکردیم. گفتیم وایسیم جلو که زودتر از همه بریم تو. دیگه رفتیم تو و یه ذره گرم کردیم و بعد یه چیز باحالی که بود صف 42 با صف 15 فرق داشت و وقتی میدیدی 15 و لاینشون خیلی طولانی بود، مثلا 42 کسی نبود. خانم من گفت بیا اینجا اگه 42 که من رفتم اونجا و این پشت سر من اومد و رفتیم تو و جلو وایسادیم گرم کردیم و همه چی اوکی شد. یه ذره مسخره بازی در آوردم منو، یه ذره فوتوژ باحالی گرفتیم و دیگه داشتیم آماده میشدیم برای استارت که دیگه استرس داشت میرفت خودش رو میرسون به سقف. من بهش میگم من می‌خواستم. اوکی. بعد دیگه این قسمت تموم شد، استارت شد. استارت برو. و همه چی شروع شد. به مرور اولین فوتیجی که من گرفتم فوتیج 600 متر من بود و من یه هفته بود ندویده بودم. این استرس من خیلی بیشتر میکرد چون به خاطر لگنم ندویدم، به خاطر آسیبم و الان هر لحظه میکنش درد لگن برگرده فلان بیسار. ولی باحاله درد لگن تو چهارشنبه با من بود، پنجشنبه دقیقاً قبل از ماراتون همه چی از بین میره. قشنگ مشخصه همه چی ذهنه. دردا تک تک از بین رفته بودن. آشیل، مینیسک، لگن، مچ پا، همشون تک تکشون کشیک بدون راستم رفته بودن. و توی 1 کیلومتر فکر کنم دیگه من یه فوتاژ میگیرم که میگم آو من خیلی هایم و کیلومتر 1 فرشتر از کیلومتر 3 41 دیگه مونده. کیلومتر 2
یه ذره حاله داره بد میشه به خاطر گرما و عماد و امین جدا شدیم، همه از هم قرار با هم بودیم، خیر سرمون جدا شدیم. عماد تندتر دوید، من وسط و امین پشت من دیگه. فکر کنم کیلومتر 3 عماد به من رسید، فکر کنم 3 یا 4 عماد به من رسید و ما با هم دویدیم. من به عماد رسیدم، در واقع با هم داشتیم میدویدیم و کیلومتر به کیلومتر میریم جلو. امیر میگه و من پشت صحنه میگه، من حساب اون لحظه میگم چون واقعا یادم نمیاد. خب شروع میکنیم با کیلومتر 3.5. روز 3.5 همیشه خوب بود، یه ذره هوا گرم شده بود، شروع کرده بود اذیت کردن تازه و رو مخ میرفت. کیلومتر 3.5 یکم داره گرما خیلی اذیت میکنه. برو برای 4.8. 4.8 نزدیک 5 شده بود. یه سالا همه خوب بود. فکر کنم عماد من اینجا دیدم. خیلی گرمه دیگه، اینجا سایبونی نیست. عماد رسیدم بهش، من سعی میکنم برسونمش به خط پایان. دیگه رفتیم جلوتر. کیلومتر 5. کیلومتر 5 خوب بود، اولین چک پوینت بود، حس حال عالی. اولین بار میتونن دست دراز بود، بهت آب میدادن فلان، مثلا خیلی حس باحالی داشت. کلا جو خیلی خوب بود تا کیلومتر 5 تا کیلومتر 15 حتی. که 5 کیلومتر عماد رسید بهم. عماد مخته وقته ژله یا برو برای 6. 6 فکر کنم 6 جایی بود که تازه گرمادشون تاثیر میذاشت، چون افتادیم توی بیرون چیز. کیلومتر 6 افتادیم توی چی به خیلی بد و یکی بندش فکر کنم باز بود و اینا. آره کیلومتر 8. کیلومتر 8 منظره خیلی قشنگی داشت. تصمیم گرفتیم که یه ویدیو بگیرم که منظره رو نشون بدم، شاید قشنگ بود. کیلومتر 8 بیو عماد من بای. کیلومتر 10. دردا شروع شده بود، یعنی دیگه اون گرماه داشت تاثیرشو میذاشت. از اون ور باد اومده بود. بعد قبل از این 10 ماه یه دونه شیب توی کیلومتر 9 داشتیم، فکر کنم ویدیوشم گرفتم که خیلی اصلا اینجوری بود. بعد اون خیلی اذیت کرد چون ما دویدیمش با جوی عماد داد، قشنگ دویدیمش. بعد کیلومتر 10 خوب بود، چک پوینت دوم حال خیلی خوبی داشت. بعد بچهای کیلومتر 5 توی آرک 7 جدا شدن از ما توی کیلومتر 7 و یه حس و حال خیلی کمتر شد، آدم‌ها کمتر شدن. برو برای 11 و 6. 11 و 6 جایی بود که عماد از من جدا شد فکر کنم، یا عماد هست من حالم خیلی بده، میگم که حال من بده، حال عماد خوبه و فلان. کیلومتر 11 و 6 عماد حالم خیلی بده، البته من نه، عماد خوبه. بین به خود تلقین کنی. ممنون. 12. 12 جایی که عماد رفت فکر کنم و من تنها بودم و داشت مغزم اذیت میشد که آقا اصلا میتونم به تاش برسم یا نه با این سرعت، چون پیسم از 5 اومده بود رو 7 به خاطر باد و دردی که تو پام بود، تو اشکم بود. کیلومتر 12 گرما از پا در آوردم. امیدوارم تمامش کنم. 13 و نیم. جایی بود که چقدر این صحنه قشنگ بود. جایی بود که 42 از 15 جدا میشد. بچهای 15 میرفتن تو شهر که 1 کیلومتر آخرشون رو بردن، آرکشون جدا بود و 42 جدا میشد. من یادم یه آقای من جلو من گفت مستقیم بریا، مستقیم بریا. و من لحظه که گوپرو در آوردم توی ویدیو معلومه پشت جلوی من هیچ کس نیست. یهو حجم انسان کم میشد. دیگه هیچکی نبود توی دور تشویقت کنه و یهو میفتی توی بیابونی از حجم زیادی از درخت، حجم زیادی از انسان، یهو میفتی توی بیابون، نه کسی جلو بود نه کسی پشتت بود. و همین تجربه رو امین هم داشت، میگفت همین سوال من دست داد. 15 جدا شد. ما دیگه همه 42 ایم، هر کی اومد داره میاد. 42 15 یا رفتن فینیش لاینشون. 14 و 8. 14 و 8 نزدیک کیلومتر 15 بود. یه ذره حس حالم بد بود و اینا. آره یادمه 15 و 2 دهم. چک پوینت 15 رد کرده بودم. مثلا یه ذره داشت اذیت میکرد مغزمو که آقا من دیگه نمیتونم بودم و اینا. چک پوینت 15 رد کردیم. یک هر بود داره بهتره. بیورو کیلومتر 17 و دهم. به سوره بودم نمیاد. فکرم حالا خوب نبود. کیلومتر 17 گذشته. یکی از همه عقب میفته رو مخت میره. اینکه پیست همیشه 6 و نیم بوده الان 7 و 20 کیلومتر 17 رو مخت میره. 18 و 8.
یکی فکر کنم خورده بود دیوار یعنی یهو همه از بدن گرفته و نمیتونی دیگه ادامه بدی، حالت بد میشه. صدا میاد یا نه انقدر باد زیاده نمیذاره بدوم. همه پام گرفته به دیوار نخورم. 19 و 8 نزدیک کیلومتر 20 یادمه. یه سال خوبی نبود. بعد دیگه اشکیام داشت خیلی اذیت میکرد. بعد فکر کنم چک پوینت 20 به مدی گفتم آقا به پام اسپری بزن که خیلی آدم مهربونی بودن دمشون گرم. 25 ببین کام 25 هم کیلومتر 21 یادمه که دیگه همه راه میرفتن. من کیلومتر 21 خیلی باد شدید. خیلی باد شدید. 22 چی؟ نه نمیدونم. کیلومتر 26 26 ببین کیلومتر 26 مهمترین کیلومتر بود چون دوباره اومد سراغ من. توی 32 اومد سراغم، توی 28 و توی 26 خیلی فانه. من یه جا میگم که آقا حالم بده، 26 میگم حالم بده، راه میرم کیلومتر دیگه سگ همین راه میکنه 26 نه بعد 26 یه دونه دوم داره که یهو همه درد من رفت. نام چی شد یهو همه دردام پرید حتی عضلام. بعد ویدیو میگم آه حس و حالم خیلی خوبه، رسیدم به 40%. ماشاءالله گفتم یا بگیرم درد 4 سرم همون چه 26 هم هنوز درد 4 سرم یهو ول کرد پشمام ریخت 40% قانون 40% میریم برای تموم کردنش. دوباره ویدیو میگم 200 متر بعد همه جا به فنا را میگم بار اصلا خیلی احساسی عجیبی بود. 26 و 7 خوردم به دیوار به حدی پام گرفته دارم رنگ میزنم چون پام گرفته حرفی ندارم. کیلومتر 28 دیگه کام شروع کردم راه رفتن. رسیده بودیم به کشیمنیا 28 کیلومتر دارم سعی میکنم جاگ کنم تا اونجا ساقم بگیره بدبختم. من همه جا کشو دیدم با دویدن دور تا دور کش. خب 28 و نیم اینجا دیگه داشتم راه میرفتم پنگوان شده بودم. رسیدم 28 و نیم. من دارم خیلی بد جاگ میکنم با یه پا جاگ میکنم زانوم خالی کرد نمیدونم چی بگم. let's go. 32 من انقدر حالم بد بود به اماد زنگ زدم گفتم اماد بیا بنده خدا بعد هیچ خودم نمیره. چقدر این کاراکتر خفنی کرد که با اینکه 15 دلار رفته بود هتل به خاطر من لباس پوشید برگشت دوباره توی پیس منو پیدا کرد به زور تو اون جمعیت. از اون بر فرزاد خیلی کمک کرد من که من ادامه بدم کارو. فرزاد رفت اماد اومد به من هزار اسپری زد گوپرو دادم بهش چون دیگه رو مخم بود همه چی. حتی آخرش دادم لینکس هم در بودم پرت کردم برای جلیقه‌مو دادم بهش گوپرو گفتم تو ویدیو بگیر دیگه من دیگه نمیتونم واقعا دیگه. اماد رفت و من شروع کردم به دویدن. کیلومتر 32 با فرض کنید امادو بهتون گفتم که من دیگه میدم گوپرو رو اماد دیگه نیستم. let's go. به کیلومتر 87 ببخشید 38 یکی از تنها ترین کیلومتر راست این کیلومتر آخر خیلی تنها شدم. پشمام ریخته از این حجم از تنهایی و رفت این دارم خودمو میبینم بعد عدد بکنم 5 ساعت 6 ساعت باد کم شده یه آرامشی داره این قسمت با درد که هیچی نداشتی تا حالا. گوپرو پیشم نیست اماد برده گفتم تو این بگیرم. خیال میشین برو برای 41 35 هم 35 دادم که من استرن داشته بودم یه زنده بودم و اینا یه ویدیو خیلی خفن داشت گرفتم. 38 هم دارم حس و حالمو میگم. اون 5 کیلومتر آخر واقعا 5 کیلومتر تنهایی یعنی این که میگم واقعیت این که کیلومتر آخر واقعا حس تنهایی میکنی دیگه هیچ کی دور و برت نیست هیچ جز تنهایی نمیتونه باشه. خب و نزدیک خط پایان کیلومتر 41 کیلومتر 40 خیلی تشنه بودیم همه. یه خانمی بنده خدا توی کیلومتر 40 بود وقتی ما از سمت من با آب گفتم خانم شما فرشته نجات منی یادم نمیاد. بعد 2 تا این تافیای انرژی بار کارم برداشتم
مزه زندگی میدادن اون موقع دیگه من تا 41 دور رو دیگه فکر کنم پیاده کردم، هی سعی کردم جا کنم دیگه نمیشد واقعا، پام نمیکشید. 41 یادمه که بالاخره حسو بعد از 40 دیگه میگی تموم شد دیگه با خیلی راحت همچه راه بری چه بوده میدی تمامش کردی و خیلی حس حال خوبی داره. بعد از اون ور 41 خیلی حس باحالی داشت. کیلومتر 41 و اینجوری شد مهم نیست. کیلومتر 41 داره تموم میشه، داشتم میدویدم آخرشو دوباره خوردم به دیوار، مهم نیست تموم داره میشه. ارسام داره میاد، کیلومتر 41 1 کیلومتر دیگه مونده. رد شدن از خط پایان، بمب انرژی وقتی داری میرسی به خط پایان. بعد من نمیتونستم بدوم، یادم همه تشویقم میکردن که داری میرسی به خط پایان، یه ساقم گرفت اون وسط، یه داد وحشتناک زدم. بعد گفت بیا کمک کنم، گفتم نه خوبه، با 3-4 تا چک به پا ول کرد ساقمو دیگه، ادامه دادم به سمت رفتن خط پایان. شما خط پایین بی پدرم. بچه‌ها ارسام داره تموم میکنه، ارسام جدی داره تموم میکنه 42 رو. 5:45 احتمال زیاد بیاد تشویقش میکنیم. برو دیگه من رد شدم از خط تو اصلا حواسم نبود که خود آقا پیام میندازه دور گردن مدالو دیگه. رد شدم و چه حس حالی داشت واقعا، چه حس خوبی داشت. و از اون ور یه حس پوچی خیلی وحشتناکی داشتم و اماد اومد و یه ویدیویی گرفتیم و من گفتم بدون اماد نمیشه و یادمه خیلی قشنگ بود. اماد نمیشه. واقعا این لامصب نه همین الان بری بازار تهران فله‌ای میفروشنش و هیچ ارزشی نداره به خودی خودش. چون همین الان بری بازار تهران بگی من اینو میخوام برات 100 تا میزنم، ولی وقتی نگاهی میکنی بیب نامبری که میکنی داستان پشت این 42 کیلومتر، داستان اون 39 روز تمرینی که کردی میاد جلو چشات و اون کیلومتر اذیت کننده 26 و 32 اینا یادت میاد. با اینکه با 548 دقیقه تموم کردم، با سال 548 دقیقه هدفم زیر 400 این بود، ولی بازم تمامش کردم. و هر وقت این مدال نگاه میکنم از اون موقع کل اون حسال اون تایم یادم میاد. ارسام با اون اسکارف، یعنی با اون شخصیت، یه آدم 140 کیلویی که راه به زور میرفت 3 سال پیشش و دقیقا 3 سال بعدش و نیوردنش روی دستگاه سی تی اسکن به خاطر این گفتن آسیب میبینه دستگاهمون ببرین اینجوری که بشه. مثلا همین من از آپاندیسم ترکید. این آدم تبدیل میشه به یه آدمی که یه روز تصمیم میگیره 42 بدوه و ماراتون رو میدوه و زندگیش تغییر میکنه. نمیشه گفت این هر چقدر بگم هم حسالش منتقل نمیشه دیگه. این از این بود تجربه من از کل داستان ماراتون توی 39 روز و تمام آسیب و مغزی که برسیم. من فهمیدم که انسان هر چقدر محدودش کنید باز میتونه از اون لیمیتش رد شه و تو میتونی توی 39 روز حتی برای ماراتون تلاش کنی و تمرین کنی و بدویش. نیاز به 6 ماه نیست. همین. این بودم من، ارسام اسدی. کات. کیشو زدیم تموم شد اینجا. بعد تو عمل انجام شد قرارش بود. بعدی ماراتون استانبول با این البته بعدی دماونده. We just be litty, swear that's no kizzy. Baddie on TikTok, her name is Mackenzie. No, I'm not hottest, I'm running the city. We pop out the parties, we lit up in NC. She tryna slide and go right in the ghost. Lil' shawty fire, I'm liking the post. We been on fire and getting this best.